السلام علیکم قوم گل امید منم جور صحتمند و سلامت باشین. ما موجود هستیم در روڈ کرانی پیش دفتر علمدار فاوندیشن اند اسکاوٹس گروپ و امروز است 12 ربیع الاول که برابر است با ولادت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم که آخرین پیغمبر از ما شما بود، بهترین پیغمبر زمان بود. دیگه از اینجا جلوس ولادت حضرت محمد تر مشه اهل سنت برادر که برای خدمات از مختلف ارگنایزیشن دبین هزاره تاون کیک وغیرہ جز وغیرہ جور منا تاکہ خدمات زنار بیتنا و اتحاد بین مسلمین قائم کده بیتنا یک رابطه خوب بین ازمو ازنا پیدا شنا دزی سلسله علمدار فاوندیشن اند اسکاوٹس گروپ و دیگه ارگنایزیشنز خدمات خورا انجام میدیا بلده از جلوس و قد ازمو باشین تا آخر را تامو برایشم جلوس را و امی دوستای اهل سنت که از اینجا تیر مشه خدمات فاوندیشنز وغیرہ را که دبین هزاره تاون مختلف فاوندیشن خدمات خورا انجام میده دیروز برای شما در تصویر اشته بتنیم. قد از مو باشین تا آخر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان. امیدوارم که خودتون خبر هستین. دوستان امروز 12 ربیع الاول است و قد از مو موجود است یکی از بهترین علمای از مو جناب آقای آصف حسینی صاحب. سلام علیکم سر. و علیکم السلام و رحمت الله. سر گفته میتونین که امروز که جلوس برآمد میشه از بین هزاره تاون چیز نظم و ضبط گرفته بین قوما و قوما چیز نظم و ضبط گرفته برای دوستای اهل سنت؟ ماشاءالله یک خوش آیین قدم، یک بهترین قدم که صرفی علمدار فاوندیشن هر سال اینجا گرفته مشنه. چلی که دو روایت است، یک 12 ربیع الاول است، یک 17 ربیع الاول است که ولادت با سعادت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است. دیگه در زو مناسبت 12 ربیع الاول اهل سنت برادرای زما یوم ولادت مناومونه و جشن عید میلاد النبی مناومونه. در زو سلسله یک ریلی که صرف زنا از من آزار نشین علاقه تیر مشنه. دیگه ماشاءالله علمدار فاوندیشن از گذشته چندین ساله دیگه استقبال زنا رمونه سبیل میزنه میتر نظر و نیاز من زنا تقسیم مونه. دیگه ای هفته وحدت گفته که منیزی مسلمانا باید که اتحاد صبر ای چیزا رو مظاهره کنه و که دیگه ساتھ بیده تاکہ مسلم امه بیتنه بهتر انداز سن طرف ترقی بوره، سن طرف کامیابی و کامرانی بوره. بسیار خوب سر. برای از خاطری که شما غالم الدین هم هستین، به حیثیت غالم الدین شما برای قوما دوستا و کسایی که دبای نزد شهر زندگی مونه چیز پیغام دارین؟ ما چرکی خداوند عالم رسول خدا را رحمت للعالمین جور کده رئی کده او رحمت دبر تمام جهان است. دیگه ای پیغام را باید موام کنی که موم بله یک دیگه رحم کنی، موم کده یک دیگه تعاون کنی. بالخصوص چند مسائل که دامنگیری مسلمانان شده و تفرقه است و فرقه پرستی است. دیگه ما امیر درخواست دارم و ایر بارهام مو ایران کده که بالخصوص هفته وحدت است دبلیجی باید زور زده شونه که مقدسات یا گو فرقه را گو مکتب را توهین چی بالکل حرام است، بالکل قانونی طور پر هم قابل گرفت است و شرعی طور پر هم اجازت نہیں است که مقدسات کو توهین کنه. عقاید مختلف داره اختلاف شده میتونه لیکن اختلاف با معنی توهین نیست. امیتر ای پیغام دمزی هفته وحدت مورا که من اقوام از خودون مو که بیجا تنقید باید که ترک شونه و مثبت اقدامات باید بال شونه. اختلاف در بنیاد کردار باشه دیگه می معاشره انشاءالله ترقی مونه و مسلمانان تمام چاہی که وزارت فرقه تعلق شسته دست ده برای ترقی از مملکت، برای ترقی از شهر و بلوچستان انشاءالله باید کردار ادا کنه. خب سر متر که دیگه چند عناصر است که اونا کوشش در چندین سالها باید خصوصا بین بلوچستان که بین قوما کستا تفریقان دست کنه دوریان دست کنه دیگه دزی سلسله اگر مو میتونیم که کار کنیم باید چی کارا باید مو لازم باشه که مو کنیم؟ بالخصوص به حیثیت ازرق قوم مبارهایی را اعلان کرده که گو نمونه
فرقواریت رموم نه زشار قبول نداره دیگه مقدسات یا گو نمنا فرقه رمو توهین چه ناقابل قبول هی خیال مونی که باید نشونه دیگه بالخصوص یہ روز وحدت است یہ هفته وحدت است بالخصوص بلیزی هفته وحدت باید کی مختلف پروگرام باید شونه نعت کمپیتیشن باید شونه دیگه برای سیرت نبی باید مردم آگاه شونه که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سیرت چی بوده و زندگی نامه رسول الله روایت خوانده شونه که چقدر اونا مهربان بوده چقدر اونا برای اصلاح معاشره اصلاح جامعه مشکلات برداشت کرده سختی‌های برداشت کرده از این خاطر رسول الله را اسوه حسنه قرار داده یعنی یک آیدیال است یک نمونه است بله تمام بشریت بله تمام انسانیت که انسان ها از رسول خدا باید کی الگو بگیره. بسیار خوب، جور باشین سر، تشکر. سلامت باشین. سلام.